واسه شیرین بچه مارتین هستم. آقا توی این ویدیو میخوام یک آموزش 5 minute crafty بدم بهتون و اونم اینه، به این خفنی میخوام بهتون بدم که چجوری یه دونه از اینا رو تو خونه خیلی ایزی درست کنید. مبلغی که من گذاشتم که تمام حالا لوازم اینو بخرم رو هم رفته شد 250,000 تومان. حالا تیک قطعه به قطعه براتون میگم چیه. متریالی که من استفاده کردم توی ویدیو: کارتون، پلاستیک فشرده در واقع هست، چسب خیلی زیاد، واقعا چسب زیاد میخواد، چلنگ 5 متری RGB دقیقاً 5 متر هم باشه، دقیق 5 متر، یک کمی ممکنه کم بیاد، حالا بعد خوب استفاده کنید، دقیقاً ولی 5 متر باشه. فویل آلومینیوم، لوازمش هم که قیچی و چسب و این داستانا. فقط قبل از شروع کنیم حتما یادتون باشه که این دکمه لایک رو بزنید و کانال رو سابسکرایب کنید، تو کامنت ها انرژی بدید و این داستانا. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد و بریم برای ویدیو.
امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تا اینجا لذت دقیق تا اینجا که تموم شد دیگه. کلش هم گفتم 250 اینا شد، بیشترش هم هزینه همون RGB بود، بقیه‌اش هولوش 50 تومن اینا شد. و اینکه اگه دوست دارین بازم ویدیوهای آموزشی و ترفند و از اینجور چیزا بذارم، ببخشید فیلم برداریم اصلا من ادعایی ندارم توی فیلم برداری اینجور چیزا، ولی خب اگه دوست دارین بازم از این ویدیو بذارم حتما این ویدیو رو لایک کنید و تو کامنت هم انرژی بدید به من. لایک و کامنت سابسکرایبتون نره، با کامنتتون هم چند بار دارم میگم. مارتین هستم، مرسی از اینکه ویدیو رو دیدین. پیس اوت.